پیرو مباحث در مورد جنگ اسرائیل و حماس باید به این نکته اشاره کنم که اتفاقات جدیدی در این معادله در حال رقم خوردن هستش. بعد از سفر امانوئل مکرون رئیس جمهور فرانسه که سفرش به خاطر احتمال حمله زمینی اسرائیل به حماس به تعویق افتاده بود، یک جمله جدید، یک حرف جدید در این گفتگوها به بیرون درز کرد. یک اجماع بین المللی به مانند اجماعی که علیه داعش شکل گرفته بود قرار علیه حماس شکل بگیره و امروز هم اسرائیل اعلام کردش که عملیات زمینی خودش رو به تعویق خواهد انداخت و علت اون هم ورود سامانه های دفاعی امریکا و خارج کردن امریکایی ها از منطقه هستش و امروز هلند و آلمان هم از این طرحی که توسط رئیس جمهور فرانسه ارائه شده بود حمایت کردن. این یک نقطه عطف در خاورمیانه خواهد بود اگر چنین اجماعی شکل بگیره که به نظرم با این اتفاقهایی که رقم خورد شکل خواهد گرفت. مهمترین بخش این اجماع این استش که نتانیاهو و یهودیان افراطی که تلاش می‌کردند با اجماع با مسلمانان، عربستان، امارات یک امپراتوری جدید در منطقه خاورمیانه تشکیل بدن، این بازی به هم خوردش و مجددا یهودی‌ها موظف شدن که با مسیحی‌ها یک امپراتوری تشکیل بدن و زیر به حال علم مسیحیت و با پیشبرد اهداف گلوبالیسم جلو برن. به هر صورت قبلا هم گفتیم، از شروع جنگ هم گفتیم، ما به پایان نتانیاهو و تفکرات افراطی در اسرائیل نزدیک خواهیم شد و این اجماع اگر شکل بگیره و اگر اروپایی ها و امریکایی ها علیه حماس یک اجماع رو شکل بدن، عملاً باید فاتحه افراطیون یهود را خواند، چون اسرائیل می توانست به تنهایی وارد غزه بشه. برای همین عدم ورودش به غزه احتمالاً به دبستان‌های پشت پرده‌ای هست و خواهیم دید اگر این اجماع علیه حماس که به حال بزرگترین قربانی این جنگ هست شکل بگیره، ناتو به مراتب به مرزهای خاورمیانه نزدیکتر خواهد شد و به اسم مبارزه با تروریسم لشکرکشی غرب به هر صورت تکرار خواهد شد و دیدیم که حالا با سناریوی جنگ اوکراین و روسیه، سوئد و فنلاند هم وارد این به هر صورت ائتلاف جهانی شدن و ما باید بدونیم که جهان به دنبال یک الگوریتم واحد هستش حتی برای ارتش‌های جهان و میشه از اون به عنوان یک ناتوی جدید که به هر صورت میتواند کشورهای دیگری را هم در بر بگیره ازش نام برد. برای همین این یک خبر بسیار مهم در جنگ غزه و حماس بود. به هر صورت در برنامه‌های قبلی خدمتتون عرض کردیم که این یک بازی مشترک و موافقت مصر، جمهوری اسلامی و عربستان بود و فریادهای اردوغان امروز نشان از این هستش که به حال طول تروریست های خودش رو که در منطقه پرورش داده رو باید از دست بده. البته در ظاهر برای جمهوری اسلامی هم میتونه از نظر حیثیتی برای افکار عمومی خودش بار سنگین رو داشته باشه، ولی عملا جمهوری اسلامی و به حال بانیان و اون کسانی که جمهوری اسلامی رو سر پا نگه داشتن میدونن که جمهوری اسلامی هم به زودی باید جراحی بشه و تغییر ماهیت بده و در بازی‌های نوین دیگر احتیاج به گروه‌هایی مثل بر صورت حزب الله، حماس یا خزعبلاتی که به نام محور مقاومت توسط گلوبالیستا برای فشار به یهودیان افراطی ایجاد شد دیگر نیست. باید منتظر موند و این نکته بسیار مهمی هستش که به یاد داشته باشین. اگر این اجماع علیه بر صورت حماس شکل بگیره به صورتی که علیه داعش شکل گرفت، نشان دهنده این هستش که گلوبالیستا توانستن یهودیان افراطی را به زیر سیطره خودشون بیارن.